حسیبالله 38 ساله که باشنده ولسوالی انگقلی تخار است، به منظور اشتغالزایی و خدمت به هموطنانش با سرمایه گذاری 400 هزار دلاری آمریکایی چندین دستگاه تولیدی ایجاد کرده است. وی تأکید می کند با استفاده از فابریکه پروسس برنج مشکلات دهاقین را رفع و نیز با ایجاد یک دستگاه تولیدی برق صدها خانواده را از نوریان مستفید می سازد. هدف ما است که به خاطر این مردم و به خاطر همین دهقانکار یک سهولت را انجام بدیم، یک سهولت بسازیم که مردم کارشان را به سرعت پیش ببره و به اقتصاد کم و به مزد کم کارشان را ما انجام بدیم. این باشنده ینگ قلعه تخار می گوید همین اکنون در سه فابریکه تولیدی وی 400 تن مصروف کار هستند. وی از حکومت می خواهد تا سرمایه‌داران و شرکت‌های تولیدی را بیشتر از پیش حمایت نمایند. ما از دولت می‌خواهیم که ما را حمایت کنه، همکاری کنه با ما که ما بتانیم از این بیشتر فابریکا بسازیم، از این بیشتر زمینه کار را به مردم جور کنیم. در عین حال، شماری از باشندگان ینگ قلعه تخار در حالی که از تلاش‌های حسیب‌الله به خاطر اشتغالزایی ابراز قدردانی می‌کنند، اما از دیگر سرمایه‌داران می‌خواهند تا با ایجاد فرصت‌های کاری در شکوفایی و پیشرفت کشور سهیم شوند. او کارهایی که ما می‌تونیم به طریق مردکار پیش می‌بردیم، به طریق یک نفر پیش می‌بردیم، حال به طریق ماشین می‌پاش می‌بریم. و تو کارهایی که ما در 5 روز انجام می‌دادیم، حال در یک روز به ما بسیار سهولت کرده. خود در مسلمانان در غریب کارم تیر از دلته پردم کی چاره و پرده کی دی خود دی قنکاران مسلمان سهولت کی خرواندی نو ډیرخه پروژه روان از دلته. گفته می شود پس از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان و تأمین امنیت، علاقه‌مندی مردم به خاطر ایجاد کار و سرمایه گذاری در تخار بیشتر شده است و همین اکنون صدها جوان در شرکت‌های تولیدی مصروف کار هستند.